کلید تمرین 65. 1. چرا مرغابی ها تصمیم گرفتند به جای دیگری بروند؟ برای اینکه آب آبگیر بسیار کم شده بود. 2. آیا مرغابی ها از رفتن به آبگیر دیگر خوشحال بودند؟ چرا؟ خیر، مرغابی ها از رفتن به جای دیگر خوشحال نبودند، چون با لاک پشت بسیار دوست بودند و دوری او برایشان ناگوار بود. 3. لاک پشت از مرغابی ها چه خواهشی کرد؟ لاک پشت از مرغابی ها خواهش کرد که او را هم با خودشان ببرند. 4. چرا لاک پشت می‌خواست همراه مرغابی ها برود؟ برای اینکه هم از کمی آب رنج می برد و هم دوری مرغابی ها برایش ناگوار بود. 5. چرا لاک پشت خوشحال شد؟ زیرا مرغابی ها به او گفتند که او را با خودشان خواهند برد. 6. مرغابی ها برای بردن لاک پشت چه شرطی پیشنهاد کردند؟ مرغابی ها پیشنهاد کردند که هرچه آنها گفتند لاک پشت باید بپذیرد. 7. چرا لاک پشت عصبانی شد؟ لاک پشت از حرفهای مردم خشمگین شد. 8. مرغابی ها برای نبردن لاک پشت چه دلیلی آوردند؟ مرغابی ها گفتند ما می توانیم پرواز کنیم ولی تو نمی توانی. 9. لاک پشت در جواب آنها چه گفت؟ لاک پشت در جواب آنها گفت هر مشکلی را با فکر کردن می توان حل کرد. هیچ کاری نشد ندارد. 10. به چه وسیله مرغابی ها لاک پشت را به آسمان بردند؟ به وسیله یک چوب لاک پشت را به آسمان بردند، بدین ترتیب که مرغابی ها دو سر چوب را با نوک خود گرفتند و لاک پشت وسط آن را با دهانش گرفت. 11. هنگامی که مردم آنها را دیدند چه گفتند؟ مردم به آنها میخندیدند و میگفتند لاک پشت تنبل هوس پرواز کرده است. 12. لاک پشت در جواب مردم چه گفت؟ لاک پشت در جواب آنها گفت تا کور شود هر آن که نتواند دید. 13. آیا پرواز لاک پشت به سلامت انجام شد؟ خیر، لاک پشت به محض اینکه دهانش را باز کرد از بالا به زمین افتاد و مرد. دهان باز کردن همان بود و به زمین افتادن همان. پرواز لاک پشت. مدتها بود که 2 مرغابی و 1 لاک پشت در کنار آبگیری با صلح و صفا زندگی می کردند و دوستان خوبی برای یکدیگر بودند.
از قضا آب آبگیر روز به روز کم میشد. خیلی ناراحتم. خدا به ما رحم کنه. چرا؟ مگه چی شده؟ چرا ناراحتی؟ مگه نمی‌بینی آب آبگیر روز به روز داره کم میشه؟ شاید تا چند روز دیگه به کلی خشک بشه. اون وقت ما چطور میتونیم بدون آب زندگی کنیم؟ چی بخوریم؟ راست میگی. منم ناراحتم، ولی فکرشو نکن. قصه نخور. خدا بزرگه. بله، خدا بزرگه، ولی از قدیم گفتن از تو حرکت از خدا برکت. تا دیر نشدی باید فکری بکنی. چطوره بریم یه جای دیگه؟ من یه آبگیر دیگه میشناسم که هیچ وقت آبش خشک نمیشه. جای خیلی خوبیه، خیلی با صفاست. از اینجام خیلی دور نیست. فکر خوبیه، ولی دوستمون لاک‌پشت رو چیکار کنیم؟ مدت هاست که با هم زندگی کردیم. من بهش عادت کردم. دوست مهربونیه. آره، درسته. منم بهش عادت کردم، ولی چاره‌ای نداریم. گاهی میاییم سری بهش میزنیم، احوالشو میپرسیم. فردا بریم باهاش خداحافظی کنیم، باشه؟ دوست عزیز، یه چیزی میخوام بهت بگم. نمیدونم چطوری شروع کنم. حتما میدونی که آب اینجا متاسفانه داره خشک میشه. به زودی آب تموم میشه. درختها خشک میشن. غذای کافی دیگه گیر نمیاد. وانگهی ما مرغابی ها بدون آب نمیتونیم زنده بمونیم. بنابراین ما ناچاریم از اینجا بریم. این کار برا ما خیلی مشکله، چون تو بهترین دوست ما هستی و دوری تو برا ما خیلی ناگواره. ولی چی میشه کرد؟ چاره جز این نیست. البته هیچ وقت تو رو فراموش نمی کنیم. تو خیلی مهربونی و ما همیشه به یاد مهربونی های تو هستیم. دنیا رو چه دیدی؟ شاید یه روزی دوباره همدیگر رو دیدیم. انشاءالله. خدا نگهدار تو. منم مثل شما از کمی آب رنج میبرم. علاوه بر این بدون شما زندگی برام سخته. شما نزدیکترین دوستای من هستین. من جز شما دوست دیگه ای ندارم. انصاف نیست که من رو تنها بی کس بذارین و برین. از قدیم گفتن دوست خوب اون کسیه که در موقع ناراحتی و سختی دست دوستشو بگیره، به دوستش کمک کنه. شما که دوست من هستین یه فکری بکنین، یه راهی پیدا کنین و منم با خودتون ببرین. ما هم برای تو دلمون تنگ میشه. بدون تو به ما خوش نمیگذره، اما بردن تو خیلی مشکله، چون تو نمیتونی مثل ما پرواز کنی. ای کاش تو هم بال داشتی. دوست عزیزم، همه مشکلات رو با فکر کردن میشه حل کرد. از قدیم گفتن کار نشد نداره. اگه یه خورده فکر کنیم میتونیم این مشکل رو حل کنیم. باشه، بذار یه خورده فکر کنیم. ببین، ما یه فکری کردیم. اگه قول بده که هر چی گفتیم قبول کنی، تو رو هم با خودمون میبریم. هر چی بگین انجام میدم. ببین، ما دو سر این چوب رو با نوکمون میگیریم، تو هم وسطشو با دندونات محکم بگیر. به این ترتیب تو هم با ما میتونی پرواز کنی، اما باید خیلی مواظب باشی که دهن تو باز نکنی، چون دهن باز کردن همونو مردن همون. باشه، مطمئن باشین. خدایا به امید تو. اونجا رو ببین، 2 مرغابی و یه لاک‌پشت دارن میپرن. اون لاک‌پشت تنبل رو تماشا کن، چه مسخره است. لاک‌پشت حواس پرواز کرده. تا کور شود هر آن که نتواند دید.